شما در حال قدم زدن توی خونه قدیمی هستید که شباهت عجیبی به خونه دوران کودکیتون داره. اما یهویی متوجه میشید که معماری این ساختمون تغییر کرده. دیوارای گچی جای خودشون رو به کاغذ دیواری‌های مدرن دادن و وقتی یه در رو باز می‌کنید وارد یه اتاق مخفی و ناشناخته میشید. اون اتاق رو هرگز ندیده بودید. یه اتاق پر از وسایل عتیقه با گرد و غبار و عکسای قدیمی که یه حس عجیب و مرموز رو تو دلتون بیدار میکنه. تو همون لحظه یه کسی روی صندلی گوشه اتاق نشسته و به شما نگاه میکنه. وقتی به صورتش خیره میشید متوجه یه تضاد دیوانه کننده میشید. اون چهره و لبخند صمیمی‌ترین دوست دوران دانشگاه شما رو داره. اما وقتی دهن باز میکنه تا با شما صحبت کنه یه صدایی از حنجرش بیرون میاد که لحن جدی، بم و مقتدرانه پدرتونه. شما گیج و مبهوت میشید و تو همین لایه از واقعیت سیال خواب یهویی بدون اینکه از هیچ دری عبور کنید محیط اطرافتون تغییر میکنه و خودتون رو وسط یه خیابون شلوغ یا یه بیابون بی‌پایان پیدا میکنید. وقتی از خواب میپرید احتمالاً سرتون رو تکون میدید و با خودتون میگید این دیگه چه مغز آشفته و بی‌منطقیه که من دارم. چرا خوابهای من انقدر سورئال، پراکنده و عجیب و غریب هستن؟ و چطور ممکنه یه نفر قیافش شبیه به یه دوست و صداش شبیه به پدرم باشه؟ کتاب‌های تعبیر خواب در برابر این تصاویر عجیب کاملاً قفل میکنه و معمولاً این جابجایی و ترکیبات عجیب رو آشفته بودن ذهن یا خستگی مفرط ربط میدن. اما فروید به ما نشون داد که این دیوانگی ظاهری خوابها در واقع اوج هوشمندی و نبوغ ناخودآگاه ماست. ذهن ما تو خواب مثل یک کارگردان و تدوینگر هالیوودی عمل میکنه که برای صرفه‌جویی تو وقت، هزینه و فرار از سانسور چند تا داستان، خاطره، آدم و احساس مختلف رو توی تصویر واحد میکس میکنه. و امروز ما میخوایم با شناخت فرایند شگفت‌انگیز فشرده‌سازی یاد بگیریم چطور این کلاغ‌های سردرگم رو باز کنیم و اسرار پنهان پشت خونه‌های عجیب و آدم‌های دورگه خواب‌هامون رو برملا کنیم. برای اینکه درک کنیم چرا خوابها تا این حد فشرده و عجیب و غریب به نظر میرسن، باید اول با یکی از اصلی ترین فرایندهای کارکرد ذهن تو خواب یعنی فشرده سازی آشنا بشیم. فروید تو بررسی‌های عمیق خودش متوجه شد که محتوای آشکار خواب یعنی همون فیلمی که ما می‌بینیم همیشه خیلی کوتاه‌تر، خلاصه‌تر و موجزتر از محتوای پنهان خواب یعنی اون حجم عظیم از افکار، خاطرات و عقده‌های روانیه که پشت خواب قرار داره. ناخودآگاه ما مثل یه فایل زیپ یا فشرده تو کامپیوتر عمل میکنه. وقتی شما یه پوشه سنگین حاوی صدها عکس و فیلم رو زیپ میکنید، حجم اونا به یه فایل کوچیک تبدیل میشه. اما وقتی مجدداً اون رو اکسترکت میکنید، دوباره اون حجم عظیم اطلاعات باز میشن. ذهن ما تو خواب دقیقاً همین کار رو با روان ما انجام میده. حالا چرا ناخودآگاه دست به این فشرده سازی شدید میزنه؟ دلیل اول اون اینه که ذهن میخواد تو کوتاه‌ترین زمان ممکن بیشترین حجم از اطلاعات و احساسات رو به تصویر بکشه. دلیل دوم و مهمتر اینه که ذهن با ترکیب کردن و ادغام کردن مهره‌های مختلف میخواد از فیلتر سانسورچی بیداری فرار کنه. اگه ناخودآگاه بخواد یه فکر ممنوعه، یه حسادت قدیمی یا یه تمایل شرم‌آور رو مستقیما نشون بده، سانسورچی فوراً بیدارتون میکنه یا اون فکر رو پس میزنه. به خاطر همین ذهن میاد و اون فکر رو با یه تصویر کاملا بی‌ضرر دیگه ترکیب میکنه تا از مرز فیلتر عبور کنه و روی پرده نمایش خواب ظاهر بشه. بیایید با همین مفهوم فشرده سازی رو روی نماد خیلی مهم خونه‌ها، اتاق‌های مخفی و تغییر ناگهانی لوکیشن بررسی کنیم که یکی از رایج‌ترین سناریوها تو جهان خوابه. تو روانکاوی فرویدی خونه هیچ وقت فقط یه بنای خشتی و گلی نیست. خونه تو خواب یه استعاره دقیق و کامل از ساختار روانی، شخصیت و ذهن خود شماست.
نما و طبقات بالایی خونه معمولا نشون دهنده اون بخشی از شخصیت شماست که به جامعه نشون میدید. یعنی بخش خودآگاه و نقاب‌های اجتماعی شما. اما وقتی تو خواب شروع به گشت و گذار تو خونه میکنید و یهویی با اتاقهای جدید، زیرزمینهای تاریک یا راه پله‌های مخفی روبرو میشید که تو بیداری وجود ندارن، شما در واقع در حال سفر به لایه‌های عمیق‌تر و کشف نشده ناخودآگاه خودتون هستید. پیدا کردن یه اتاق مخفی تو خواب یعنی ذهن شما آماده شده تا یه راز پنهان، یه استعداد سرکوب شده، یه خاطره زنده یا یه تروما رو که سالها تو انبار روانتون خاک میخورده بیرون بکشه و به شما نشون بده. تغییر ناگهانی لوکیشن تو خواب هم که از یه خونه به یه اداره یا یه فضای باز پرتاب میشید نشونه یه تغییر فاز روانی شماست. ذهن با این کار داره ارتباط مستقیم بین دو موقعیت کاملا متفاوت تو بیداری رو نشون میده که شما تو بیداری فکر میکنید هیچ ربطی به هم ندارن، اما تو ناخودآگاه شما به همدیگه گره خوردن. پدیده عجیب آدم‌های ترکیبی تو خواب یعنی زمانی که شما با کسی روبرو میشید که چهرش متعلق به یه نفره، اما صدا، رفتار، لباس یا موقعیتش متعلق به یه فرد دیگه است. اوج شاهکار فرایند فشرده سازیه. وقتی شما فردی رو میبینید که قیافه دوستتون رو داره اما با صدای پدرتون صحبت میکنه، تعبیرخواب‌های سنتی به شما میگن این یعنی آشفتگی ذهن. اما فروید میگه این فرد ترکیبی یه موجود کاملا جدیده که ناخودآگاه شما اون رو خلق کرده تا یه ویژگی مشترک عمیق بین اون دوست و پدرتون رو به شما نشون بده. ذهن شما تو دنیای بیداری یه حس، یه تعارض یا یه تجربه مشابه رو از هر دو نفر دریافت کرده، اما برای اینکه دو بار سناریو ننویسه و از طرفی مستقیما روی حساسیت‌های شما دست نذاره، این دو شخصیت رو با هم میکس کرده. شاید اون دوست تو زندگی فعلی شما داره همون رفتار مقتدرانه، کنترلگر یا آسیب زننده‌ای رو بازسازی میکنه که پدرتون تو دوران کودکی با شما داشته. ناخودآگاه با این ترکیب هوشمندانه میخواد به شما بگه نگاه کن، حسی که امروز از این دوستت میگیری دقیقاً همون حس زخم قدیمیه که از پدرت به ارث بردی. ذهن با فشرده سازی این دو نفر توی کالبد به شما یک کد روانی میده تا ریشه روابط و مشکلات امروزیتون رو تو گذشته‌تون پیدا کنید. حالا که متوجه شدیم ذهن چطوری فایل‌های روانی ما رو زیپ و فشرده میکنه، به تکنیک کاربردی این قسمت میرسیم. یعنی یادگیری تکنیک آنالیز فشرده سازی برای باز کردن این کلاف‌های سردرگم. هدف اینه که وقتی از خواب بیدار میشید و یه تصویر ترکیبی یا یه لوکیشن عجیب رو تو دفترچه‌تون یادداشت میکنید، یاد بگیرید چطوری اون رو از حالت فشرده خارج کنید یا به اصطلاح اکسترکت کنید. برای این کار شما به یه تکنیک 3 مرحله‌ای نیاز دارید که من اسم اون رو جداسازی لایه‌ها میذارم. تو مرحله اول شما باید تصویر ترکیبی رو به اجزای سازندش تجزیه کنید. یعنی تمام ویژگی‌های متناقض اون شی، مکان یا آدم رو به صورت مجزا بنویسید. تو مرحله دوم شما باید تکنیک تداعی آزاد رو که تو قسمت قبل یاد گرفتید به صورت جداگانه روی هر کدوم از این اجزا پیاده کنید تا ببینید هر تیکه چه معنای شخصی برای شما دارن. و تو مرحله سوم شما باید به دنبال اون نقطه اتصال عمیق یا ویژگی مشترکی بگردید که باعث شده ذهن این اجزا رو با هم میکس کنه. وقتی این کار رو انجام میدید چند تا سوال اساسی وجود داره که باید مثل یه بازپرس روانکاوی از خودتون بپرسید تا قفل ناخودآگاه باز بشه. اگه با یه مکان ترکیبی یا اتاق مخفی روبرو شدید، بپرسید این اتاق مخفی من رو یاد چه دوره یا چه احساسی تو زندگیم میندازه. چه چیزی تو زندگی فعلی من وجود داره که احساس میکنم مثل این اتاق پنهان و خاک خورده است. اگه با یه آدم ترکیبی مواجه شدید، بپرسید چه ویژگی، رفتار یا احساس مشترک بین فرد الف یعنی صاحب چهره و فرد ب یعنی صاحب صدا یا رفتار وجود داره. این فرد ترکیبی تو من چه احساسی ایجاد میکنه و این حس من رو یاد کدوم تعارض حل نشده تو روابطم میندازه.
پاسخ دادن به این سوالا به شما اجازه میده که لایه‌های فشرده شده رو یکی یکی بردارید و به اون مخرج مشترک روانی برسید که ذهن سعی داشته با یه تصویر فانتزی اون رو از دید شما پنهان کنه. برای اینکه ببینید این تکنیک تو دنیای واقعی چطور کار میکنه، یه کیس فوق‌العاده ملموس از یه مراجع رو براتون تعریف میکنم که ماها با یه خواب سورئال دست و پنجه نرم میکرد. این مراجع یه مرد جوونی بود که تازه ازدواج کرده بود و تو ظاهر هیچ مشکلی با همسرش نداشت، اما مدام یه خواب عجیب میدید. اون تو خواب میدید که وارد یه خونه خیلی بزرگ و مجلل شده که نمای بیرونیش شبیه به خونه لوکس رئیس شرکتشه. اما وقتی وارد خونه میشه، دکوراسیون داخلی اون خونه دقیقاً شبیه به خونه قدیمی مادر بزرگش توی روستای دورافتاده است. تو وسط این خونه یه زن وایساده که چهرش کاملاً شبیه به همسرش بود. اما لباسهای سنتی و خیلی قدیمی مادر این مرد رو به تن داشت و با یه لحن سرزنشگر با اون صحبت میکرد. این مرد وقتی بیدار میشد کاملا گیج بود و میگفت این خونه ترکیبی و این همسر با لباس مادرم هیچ معنایی ندارن. اما وقتی تو اتاق درمان شروع به باز کردن لایه‌های فشرده شده این خواب کردیم، شاهکار ناخودآگاه اون آشکار شد. تو قدم اول ما خونه رو تجزیه کردیم. نمای بیرونی خونه رئیس نماد جاه طلبی، موفقیت مادی و آینده شغلی این مرد بود. اما فضای داخلی که شبیه به خونه مادر بزرگ بود، نماد امنیت، سنت، گذشته و انتظارات عمیق خانوادگی بود که از کودکی تو اون شکل گرفته بود. تو قدم دوم به سراغ زن ترکیبی رفتیم، همسری با لباسهای مادر. از اون خواستم تداعی آزاد کنه. مشخص شد که این مرد تو بیداری تحت فشار شدیدی از سمت همسرش برای خرید یه خونه بزرگتر و پیشرفت مالی سریعتر قرار داشت. یعنی همسرش اون رو به سمت اون نمای بیرونی، یعنی رئیس شدن، هل میداد. اما از طرف دیگه لباس مادر روی تن همسر نشون دهنده یه فشرده سازی عمیق بود. مادر این مرد تو کودکی همیشه اون رو به خاطر درس نخوندن یا موفق نبودن سرزنش میکرد و به اون حس بیکفایتی میداد. ناخودآگاه این مرد همسر فعلی اون رو با مادرش ترکیب کرده بود، چون تو بیداری فشارها و انتظارات همسرش برای موفقیت مالی دقیقاً همون حس سراسر تقصیر، سرزنش و بیکفایتی قدیمی رو که تو کودکی از مادرش میگرفت تو اون زنده میکرد. ذهن اون با خلق این خونه و این زن ترکیبی تمام این گره‌های پیچیده، یعنی تعارض بین شغل، انتظارات همسر و تروماهای کودکی با مادر رو توی قاب عکس فشرده کرده بود تا به اون بفهمونه که مشکل اصلی اون با همسرش نیست، بلکه زنده شدن یه زخم قدیمی از دوران کودکیه. با درک این موضوع اون تونست مرز بین همسر و مادرش رو تفکیک کنه و اون کابوس‌ها برای همیشه تموم شدن. فراموش نکن دنیای خوابهای ما یه هرج و مرج بیقانون نیست، بلکه یه زبان هنری و نمادین فوق‌العاده پیشرفته است. فشرده سازی به ما ثابت میکنه که ذهن ما چقدر خلاقه و چطور میتونه مفاهیم بزرگ زندگی ما رو تو قالب چند تصویر ساده و ملموس خلاصه کنه. وقتی شما خواب یه خونه با اتاقهای مخفی یا یه فرد دورگر رو میبینید، در واقع در حال تماشای یک گالری نقاشی سورئال هستید که هنرمندش خود ناخودآگاه شماست. از امروز به این تصاویر عجیب به چشم یه هذیان نگاه نکنید. بیدار که میشید باجه فشرده سازی ذهنتون رو باز کنید و بپرسید این تصاویر قرار کدوم بخش‌های مرتبط به هم رو تو زندگی من به هم وصل کنه. حالا من از شما میخوام به خوابهای خودتون فکر کنید. آیا تا به حال خواب یه مکان عجیب با اتاقهای ناشناخته یا یه فرد ترکیبی که قیافش مال یه نفر و رفتار یا صداش مال یه فرد دیگه بوده رو دیدید؟ فکر میکنید چه ویژگی یا حس مشترکی بین اون آدم‌ها یا مکان‌ها تو زندگی واقعی شما وجود داره؟ داستان خواب‌های ترکیبی خودتون رو تو کامنت‌ها بنویسید تا تو قسمت بعدی به سراغ تکنیک جابجایی بریم و یاد بگیریم چرا ذهن تو خواب بعضی وقتا آدرس غلط میده و اهمیت یه موضوع حیاتی رو به یه چیز کاملا بی‌ارزش منتقل میکنه.
با من همراه باشید تا به لایه‌های تاریک روانمون سفر کنیم.